رفقا سلام. امروز اومدیم با یک ایرفون دیگه QCY که میتونم بگم که به نظرم خیلی خوب عمل کرد. حالا من چیکار کردم؟ من اول گرفتم تمام اطلاعاتی که مرتبط با این ایرفون بود و جمع آوری کردم، مطالعه رو کامل سعی کردم روش انجام بدم که بتونم یه ویدیو خوب واسهتون آماده کنم و رفتم دیگه کامل داخل رو تستش کردم. نرم افزار اختصاصیشو نصب کردم، بدون نرم افزار با نرم افزار همه رو تست کردم. توصیه‌ام اینه که حتما نرم افزارشو نصب کنید، امکانات خیلی خوبی بهتون میده. به هر حال تست مکالمه‌شو انجام دادیم واسهتون، تست گیمشو انجام دادیم، تست مکالمه تصویری رو انجام دادیم. تو موسیقی اومدیم نظر حالا بچهای مختلف رو پرسیدیم. البته ما موسیقی رو خیلی کامل‌تر بررسی کردیم، ولی خب حالا اون یه تیکه چکیده واسه شما آماده کردیم. ولی به هر حال واسه این ویدیو خیلی زحمت کشیدیم. حمایت می‌کنید از وبسایت خودمون بروزکالا با یو خریدتون رو انجام بدید و به نظرم دستگاهیه که ارزش خرید داره. البته جمع‌بندی رو آخر ویدیو حتما براتون قرار میدم. حالا هر طوری که خودتون میدونید حمایت می‌کنید از لایک و کامنت و خرید از وبسایت خودمون. بریم ویدیو رو ببینیم. بریم که با هم دیگه طراحی و متریال ساخت رو ببینیم. اول از همه از کیس شروع میکنم. کیس به صورت لولایی باز و بسته میشه. کیفیت لوله میتونم بگم که متوسطه، ولی خب بدنه همونطور که مشاهده میکنید از پلاستیک با کیفیتی ساخته شده که اثر انگشت به هیچ وجه روی بدنه نمیمونه. البته قسمت بغلی بدنه همونطور که مشاهده میکنید پلاستیک براق داره، قسمت روی پلاستیک مات. لوگوی QCY میتونید مشاهده کنید. قسمت پایینی محصول هیچی نیست، اما اگه بخوایم خود ایرفون ها رو با هم دیگه بررسی کنیم، ایرفون ها دقیقاً ایرفون ها براق هستن، پلاستیک براق ساخته شده و اینکه گوش چپ و راست هم و پایه‌های شارژ رو میتونید روی حالا کیس مشاهده کنید و یه دکمه که مرتبط با دکمه ریست. قسمت داخلی هم دقیقاً به همین شکل اثر انگشت روش نمیمونه، اما قسمتی که ایرفون ها قرار میگیره کاملاً براقه. اما خود ایرفون ها رو بخوام بهتون نمایش بدم، سری های سیلیکونی داره که حالا سایزهای مختلف داخل بسته بندی موجوده و خود ایرفون ها هم از پلاستیک ساخته شده. در کل کیفیت متوسط رو به بالا داره و با استفاده از یه دونه کابل تایپ سی هم شما میتونید شارژ دستگاه رو انجام بدید. بریم که با هم دیگه حالا قسمت های بعدی رو مشاهده کنیم. و اما ابعاد و وزن یکی از مهمترین قسمت های خرید یه ایرفونه. اگه بخوام اندازه این کیس تخم مرغ شکل رو بهتون نمایش بدم، 5.8 سانتی متر در تقریبا 5.2 سانت، 5.8 در 5.2 ابعاد کیس. قطرش هم که اگه بخوام واسهتون اندازه بگم، قطر خیلی مهمه، ضخامتی که رو جیب میخواد قرار بگیره، تقریبا حدود 2.9 سانتی متر هم قطر این دستگاه. خود هر کدوم از ایرفون ها میشه هولوش تقریبا 3.2 سانت، بله 3.2 سانت اندازه هر کدوم از ساقه هاست و حالا قطر هر کدوم از ایرفون ها هم میشه هولوش 2.4 سانتی متره. میشه گفت ابعاد جمع و جوری داره، یعنی یه مقدار ساقه‌ها کوتاه‌تر شده، در کل ابعاد جمع و جوره. حالا بریم وزنش رو با هم دیگه ببینیم. وزن خود کیس به همراه ایرفون ها 40.3 گرمه. خب حالا من طبق عادتی که دارم ایرفون ها رو در میارم و خود حالا کیس رو واسهتون اندازه میگیرم. وزنش رو 32.3 گرم وزن کیس به تنهایی. هر کدوم از ایرفون ها هم اگه بخوایم ترازو رو اول بذارید صفر کنم، بله به خاطر سنگ زیریه، 3.9 گرم، حالا 4 گرم هم وزن هر کدوم از ایرفون هاست. بریم با هم دیگه اتصال و حالا نصب نرم افزار QCY داشته باشیم. اول از همه میدونم خیلی مسخره است، ولی باید این برچسب‌ها رو جدا کنیم. بارها دیده شده که این برچسب‌ها جدا نشده و حالا دوستان گفتن که ایرفونمون خرابه و باتریش مشکل داره. حتما اینو باید جدا کنیم. خب وقتی که جدا کنیم داخل کیس قرار میدیم. LED روی خود محصول میتونید مشاهده کنید. بعدم این LED ها خیلی آزاردهنده.
خوشم نمیاد از LED که روی حالا ایرفون باشه. حالا فرق نمیکنه اگر اندروید یا حالا iOS دارید، فرقی نمیکنه، وارد اپ استور یا پلی استور میشین و نرم افزار QCY دانلود میکنید. حالا نرم افزار مثل مایکت و بازار هم که این نرم افزار داخلش هست میتونید دانلود کنید. خب من الان از اپ استور دارم دانلود انجام میدم. وقتی که دانلود تموم شد، همونطور که الان مشاهده میکنید از من اجازه دسترسی میخواد. همه دسترسی ها رو میدم بهش. شما باید اینجا یه اکانت داشته باشید تا بتونید وارد QCY تون بشین یا اکانت QCY بشین. اگر اکانت از قبل دارید که وارد میکنیم، اگر نه وارد رجیستر میشیم. ایمیلتون رو میزنیم، یه کد به ایمیلتون ارسال میشه، کد ارسالی رو میزنید، پسورد مورد نظرتون رو میزنید و حالا رجیستر میکنید و میسازید. در کل ساختن اکانتش به همین راحتیه. حالا بر فرض مثال من یه دونه اکانت دارم و باهاش وارد میشم. گزینه لاگین رو میزنم، صبر میکنم که اکانتم وارد بشه. اگر دیدید اکانتتون وارد نمیشه یا طول میکشه، از VPN هم استفاده کنید. خیلی اوقات نرم افزار QCY واسه ورود اولیش حالا روی VPN حالا گیر میده، یعنی نمیتونه با حالا IP ایران وارد بشه. خیلی اوقات هم حالا تو مناطق مختلف این کار انجام میشه، فرقی نمیکنه. الان همونطور که میبینید الان من وقتی که دارم وارد میشم تا زمان برد، در صورتی که حالا سری قبل که داشتم تست ایرفون انجام میدادم انقدر زمان نبرد. خب حالا اینجا که وارد شدید دسترسی ها رو میدید. اد دیوایس رو میزنیم که دیوایسمون رو پیدا کنه. خب اینجا اد ایربادز رو من میزنم که دقیقاً ایرفونمون رو پیدا کنه. اگر اینجا پیدا کرد که میتونیم روش کلیک کنیم، اگر نه همونطور که میبینید الان QCY انکتور رو پیدا کرد. ولی خب رو iOS مشکلی که من باش مواجه شدم این بود که هرچی میزدم و گزینه کانکتینگ میموند. واسه اینکه این مشکل حل کنم وارد تنظیمات بلوتوث شدم، بعد کانکت رو مجدد، یعنی از تنظیمات بلوتوث یه بار کانکت کردم، بعد به نرم افزارم کانکت شد. وارد بلوتوث شدم، QCY T13 انکتو یا همون ANC2 رو انتخاب کردم. دقیقا اینجا مجدد روی کانکتینگ و من چند لحظه موند. البته یه مقداری میگم توی اتصال روی iOS یه مقداری اذیت کرد، ولی خب به هر حال کانکت شد. ولی روی اندروید این مشکل من نداشتم، خیلی سریع و پرسرعت اتصال برقرار شد. الان وضعیت باتری ها هم میتونید مشاهده کنید. طبق عادت همیشگیم رابط کاربری نرم افزارها رو نمایش میدم. نرم افزار QCY رابط کاربری خیلی راحتی داره. تو نگاه اول میتونید قسمت بالا استاتوس و ساوند و ستینگ رو ببینید، باتری رو نمایش میده. تو این قسمت هم دستگاهی که کانکتر رو میتونید مشاهده کنید. حالا تو استاتوس که باتری بود، حالا تو قسمت ساوند میتونیم افکتی که میخوایم انتخاب کنیم، پاپ باشه، بیس باشه، راک باشه، میتونیم حتی دستی بیایم اکولایزر رو تنظیم کنیم و اون سبکی که میخوایم رو ایجاد کنیم. قسمت دومش گزینه ANC یا همون انکشه که میتونیم اکتیو نویز کنسلینگش رو فعال کنیم یا غیر فعال کنیم، یا اینکه یه حالتی باشه که صدای محیط هم بتونیم بشنویم. اینجا میتونیم به صورت دستی این کار رو انجام بدیم. قسمت پایینترش که بیایم ساوند چنل بالانس، اینجا میتونیم دقیقا همون گوشا رو بالانس کنیم، مثل حالا اسپیکرهای ماشین خیلی اوقات ما این کارو باش انجام بدیم، بالانس انجام بدیم. و قسمت بعدی قسمت ستینگه که تو قسمت ستینگ میتونیم شخصی سازی تاچ ایرفون انجام بدیم. فاین مای هدفون رو داریم که میتونیم خود هدفون رو پیدا کنیم باهاش. یه صدای حالا خیلی ریزی پخش میشه زمانی که کلیک میکنیم روش. گزینه تایمینگ آف داریم که میتونیم بهش دستور بدیم که هدفون خاموش یا روشن بشه توی ساعت مشخص. و اسلیپ مود داریم که میتونیم بهش بگیم که کلا خود ایرفون رو حالت اسلیپ بره. حالا اینجا من الان یه مقداری دیسکانکتم، پاور آف رو میزنم، توی iOS برای من اجرا نمیشه. حالت گیمینگ مود داریم که میتونیم تو بازی ازش استفاده کنیم، تأخیر صدا به حداقل برسه. و فریم آپدیت هم که واسه آپدیت کردن خود ایرفونه. قسمت مور ستینگ هم که ریست و حالا تنظیمات مربوط به دیلیت کردن این هست. در کل رابط کاربری نرم افزار یه رابط خیلی راحتیه و امکانات خوبی میده. خب بریم با هم دیگه کنترل لمسی انگتو رو ببینیم. همونطور که میبینید یه پنل لمسی داره که تو این قسمتی که من میگم دقیقا باید ضربه بزنید. زمانی که حالا روی این قسمت ضربه بزنید، الان با تنظیماتی که من انجام دادم موسیقی حالا پلی یا پاز میشه. خب واسه که تنظیمات انجام بدیم وارد قسمت نرم افزار میشیم، رو قسمت ستینگ میریم و حالا این قسمت میتونیم تاچ، دابل تاچ و
تاچ رو روی هر کدوم از ایرفون ها مشخص کنیم. یعنی شما میتونید رو گوش چپ و راست شخصی سازی خودتون رو انجام بدید که حالا مثلا با 2 بار چه اتفاقی بیفته، با 1 بار چه اتفاقی بیفته. و اینکه در کل کنترل لمسیش خیلی باحاله، شخصی سازیش خیلی باحاله. حس یه ایرفون خیلی گرون قیمت رو به نظرم بهمون میده. من خیلی تستش کردم، به نظرم میتونم بگم کنترل لمسی یکی از باحال‌ترین ایرفون ها مثل بقیه محصولات QCY بود. من این ایرفون رو خیلی تست کردم روی همه موسیقی ها. رو سنتی که فوق‌العاده است، سلیقه من رو سنتیه، یعنی میتونم بگم که کیفیتش عالیه. زمانی که اکتیو نویز کنسلینگش روشنه هیچ صدایی از محیط نمیتونید بگیرید. من وقتی که این حرکت رو انجام میدم هم صدا رو خودم نمیشنوم. حالا پریسا هم که با من صحبت کرد اصلا هیچ صدایی نمیومد. رو موسیقی های دیگه هم خیلی خوب عمل میکنه. میتونم بگم بیس زیاد روش بالا نیست، ولی خب شفافیت و وضوح صدا خیلی روش بالاست. من از کیفیت موسیقیش راضی بودم. خب منم تستش کنم. هر کدومو که میذارم تو گوشم یه صدا میده، هر ایرفون. ببینیم شما چی گوش دادید. یکی اینجا. آقا موسیقی های مثلا ملو اینا که گوش میدی اصلا میکنتت میبرتت تو آهنگ. خب خیلی خوب بود. ولی مثلا موزیک هایی که ضرب دارن، قریان یا همچین فرمیان، با ولوم آخر یه ذره تیز میزد، اینجوری آخرش یه ذره تیز میزد. ولی موزیکای معمولی یا پادکست رو اصلا میکندت میبرد با خودش. در مورد کیفیت صداشون میتونم بگم که واقعا عالی بود. یعنی حالا پریس خانم هم گفتم وقتی که میذاری تو گوشید قطع کن دوباره زر بگم نداره وقتی میذارم تو گوشم اصلا واقعا هیچ صدایی از اطراف رو نمیشنم، اون اصلا کنده میشم. و اینکه توی ولومای بالا بیسش خیلی عالیه، یعنی قشنگ اون صدای بوم بوم بیس رو میتونم توی گوشم توی سرم حس بکنم، اون موجایی که ضربه‌ای که میزنه. و اینکه آره توی ولومای کمم بازم AMCش خیلی خوب عمل میکنه، کامل نویزا رو کنسل میکنه. و اما نحوه قرارگیری در گوش، پریسا، من و آریا تست کردیم. پریسا که واقعا رضایت داشت، تو نحوه قرارگیری در گوشش راضی بود، میگفت که خیلی عالیه و اینکه از گوشش اصلا نمیافتاد. خود من که واقعا راضی بودم ازش. حالا حتی شاید لازم بود که اون سر سیلیکونی رو عوض کنم، ولی با اینکه عوض نکردم کاملا مناسب گوشم بود و به هیچ وجه از گوشم نمیافتاد. آریا هم حالا آوردیمش تست کنه، با توجه به حالا فرم گوشی که داشت آریا رضایت نداشته از ایرفون. میگفت که احساس میکنه از گوشش میفته. میگفت راضی نبود، در کل از نحوه قرارگیریش راضی نبود و همش به همون قور میزد. خب منصور بیرون منتظر تماس ماه تا تست مکالمه صوتیش هم برامون بگیره. سلام. سلام منصور جان. بحث صدای شفاف بود. صدای من چطوره؟
صدای شما هم شفافه. الان من تو خیابون هستم پایگاه فروشگاه تهران حافظیه جنب وزارت پنجاه مکان فعلی فروشگاه و اینکه میتونم بگم که خیابون خیلی خیلی شلوغه. ماشینا دارن رد میشن، صدای بوق و اینا همه چی هست. نمیدونم شما اینجا چجوری صدا رو دارید. ما الان صدای بوق رو شنیدیم ولی صدای رد شدن ماشینا رو نمیشنویم. منم زمانی که ایرفون فریز میشم میتونم بگم که خیلی خوب داره عمل میکنه. یعنی همه چی اوکی و مرتبه. من خیلی ازش راضیم. الان تو مکالمه اونجا شما ازش رضایت دارید؟ ما الان صدای شما رو خوب میشنویم، صدات واضحه و اینکه صدای محیطت مثل صدای باد یا صدای ماشینایی که رد میشن و چون نزدیکی من میتونم از بیرون بشنوم ولی از توی تلفن نه، یعنی رد نمیشه. اما چون صدا روی استیکره، من فکر میکنم به خاطر استیکر یه ذره صدات بمه، ولی فکر میکنم به خاطر استیکر تلفن باشه. بله ممکنه. مرسی، ممنون. میام داخل. برگرد من. سلام منصور. روزتون بخیر. سلام. حس تماس تصویری کیزیبای انگیزی رو داریم. من که صدای شما رو فوق‌العاده شفاف داشتم. حالا با شما صحبت می‌کنم. من الان خیابون خیلی شلوغ هستم. اینجا همه جا رو مشاهده کنید. صدای ماشین که خیلی خیلی زیاده. ولی خب من خیلی صدای ماشینا رو ندارم. شما صدای منو چطور دارین؟ ما صداتو خیلی خوب داریم. یعنی اصلا هیچ صدای ماشینی رد نمیشه. من صدای شما رو خیلی واضح دارم ولی ماشین بیشترم فراغون. صدای ماشین، صدای بوق هم حتی هست. من میتونم الان روی نرم افزار الان حالت انگ رو برم نگاه تغییر بدم ببینم چیزی هم قسمت نرم افزار میرم روی قسمت ساوند و حالا انگ هم اصلا دیگه صدای خیابون رو خیلی صدای خیابون فرق کرد. در ماشین ها رفت. صدای من شفاف همچنان؟ عالیه، صدای تو هیچ فرق نکرد، همچنان خوبه. من صدای شما رو جوری دارم که انگار الان اونجا فیلم دارم. صدات عالیه. مرسی، ممنون. برای اولین بار بادیشو دارم تست میکنم و این به همراه تست ویدیو رو هم دارم میگیرم. اول از همه گیمینگ مودش رو توی اپلیکیشن روشن کردم و طبق معمول کال آف دیوتی رو باش انجام دادم. اگه بخوام در رابطه با بازی بگم میتونم بگم که خیلی خوب عمل کرد. یعنی تأخیر صدا واقعا تأخیر صدای پایینی بود و اینکه حالت گیمینگ مودش واقعا تأثیر داشت. واسه بازی به نظرم ایرفون خوبیه و حالا دوستانی هم که حالا دارن بازی انجام میدن و این ایرفون رو تست میکنن نظراتشون رو بگن. من خیلی تو بازی حرفه‌ای نیستم ولی همون قدری که حالا بازی رو انجام میدم و حالا اون صدای تیر و صدای پا رو حس میکنم به نظرم ایرفون خیلی خوبی بود و تو این رنج اقتصادی میتونم بگم که یکی از بهترین ایرفون ها واسه گیم بود، مخصوصا که از حالت اختصاصی گیم رو خود اپلیکیشنش پشتیبانی میکرد. و اما باتری که یکی از مهمترین قسمت های خرید ایرفونه. انکتو یا همون ANC2 یه باتری با ظرفیت کیس 380 میلی آمپر داره. هر کدوم از ایرفون ها میتونه هولوش 4 ساعت واسهتون موسیقی پخش کنه و 2 ساعت هم میتونید با هر کدوم از ایرفون ها مکالمه داشته باشید. اگه بخوام بگم در مجموع میتونید 16 ساعت به موسیقی گوش بدید و 8 ساعت هم مکالمه داشته باشید چون 2 تا ایرفون دارید. چراغای LED رو میتونید روی قسمت بالای هر کدوم از ایرفون ها مشاهده کنید که به نظرم گزینه جالبی نیست و یه LED هم واسه کیس داره که حالا میزان شارژ رو با توجه به رنگش بهتون نمایش میده.
با استفاده از یه دونه درگاه تایپ سی شارژ میشه و واسه شارژ این دستگاه ها به نظرم درگاه یو اس بی استفاده کنید و با شارژر با توان بالا متصل نکنید. الان کیس من شارژ نداره و نمایشگر به رنگ قرمز. بریم که نتیجه گیری داشته باشیم. اول از همه طراحی متریال ساختش شروع میکنم. میتونم بگم که جنس بدن از پلاستیک بود و اما پلاستیک مات که اصلا رنگش روش نمیموند، ولی میتونست رو لولاها بهتر عمل کنه. به نظرم لولاها ضعیف بود. ابعاد و وزنم که مثل سایر ایرفون ها حالا یه ابعاد و وزن قابل قبولی داشت. اتصال ایرفون خیلی سریع انجام شد و یکی از نقاط قوتش نرم افزار خود QCY بود که حالا تو این ایرفون تو این رنج قیمت و میتونم بگم یه ایرفون خیلی حرفه‌ای تر واسمون میکرد. تو تست موسیقیش که میتونم بگم همه راضی بودن ازش. تست مکالمه صوتیش متوسط رو به بالا بود ولی میتونست بازم بهتر عمل کنه. تو تست مکالمه تصویری مشکلی نداشت، اوکی بود، یعنی خوب تونست صدا رو واسمون انتقال بده. و اما باتری هم میتونم بگم یه باتری قابل قبول داشت. یکی از نقاط قوت دیگه که این دستگاه داشت کنترل لمسیش بود که تو کنترل لمسیش شخصی سازی خیلی خوبی رو اپلیکیشن میداد. کمتر ایرفونیه که این شخصی سازی رو بهمون بده. نحوه قراره رو گوشش میتونم بگم که 70 تا 80% رضایت داشتم. حالت گیمش هم جزو ایرفون هایی بود که خیلی خوب عمل کرد رو حالت گیم. در کل اگه بخوام رو نقاط ضعفش بگم، کنترل لمسیش یکم حساس به فشار بود، یعنی خیلی اوقات شاید خطا انجام میداد، ولی خب شخصی سازیش از اون بر عالی بود. ولی در کل ایرفونی بود که من پسندیدمش. ممنون دیگه ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. میتونم بگم که یه ایرفون رو به بالا بود. البته رو متریال ساخت یه مقداری میتونست بهتر عمل کنه، ولی روی کیفیت کار دیگه حالا تستا رو دیدین دیگه. بازم اگر سوالی باشه اینستاگرام، یوتیوب و آپارات در خدمتتون هستیم. شماره تماسمون هم براتون می‌نویسیم. با همون در ارتباط باشید. ممنون دیگه ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. حمایت هم فراموش نشه. خدا نگهدار.